سلام علیکم دوستان. در این ویدیو برایتان نشان میدهم که چگونه از توییتر استفاده بکنیم و یا طریقه استفاده از توییتر رو برایتان نشان میدهم. برای دانستن این پس لطفاً تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید و اگر تا هنوز کانال ما را سابسکرایب ننمودین بالای دکمه سابسکرایب کلیک بکنین، کانال ما را سابسکرایب نمایید و در پهلوی آن زنگوله را همچنان فشار بدهید. بعدا دوستان اگر تا هنوز توییتر را در گوشیتان اینستال نکردین، پلی استور گوشیتان رو باز بکنین، توییتر نوشته بکنین، بعدا این میه و در موبایلتان اینستال بکنین. زمانی که اینستال کردین بعدا بیاین بالای آن کلیک بکنین تا باز شود. زمانی که باز شد دوستان در قسمت پایین در اینجا در قسمت پایین بالای گزینه کرییت اکاونت کلیک بکنین. بالای این گزینه که کلیک کردین بعدا شما وارد این صفحه بعدی میشوین. در قسمتی که نام نوشته است یا نیم نوشته است شما در اینجا نامتان را نوشته بکنین. هر چی که نامتان هست آن را در قسمت نوشته بکنین و همچنان اگر شما نام خانوادگی دارین میتوانین در پهلوی آن نوشته بکنین یا تخلص دارین در پهلوی آن نوشته بکنین و در قسمت پایین بالای این گزینه کلیک بکنین. در اینجا اگر خواستین از طریق شماره موبایلتون اکانتتون را بسازین در قسمت شماره موبایلتون را وارد بکنین و اگر خواستین که از طریق ایمیل آدرستون اکانت بسازین یا حساب بسازین بالای گزینه یوز ایمیل انستد کلیک بکنین و در اینجا ایمیل آدرستون را وارد بکنین. من از طریق ایمیل آدرس خود میخوام بسازم. ایمیل آدرس خود رو در اینجا وارد میکنم. دوستان یک ایمیل آدرسی رو شما در اینجا وارد بکنین که توسط آن کدام اکانت توییتر دیگه نساخته باشین و فعلا در کدام اکانت توییتر دیگه موجود نباشد. بعدا در اینجا بالای گزینه دیت آف برث کلیک بکنین. بالای این گزینه کلیک کردین در قسمت پایین در کدام ماهی که به دنیا آمدین از این قسمت انتخاب بکنین و در کدام روزی که به دنیا آمدین از این قسمت انتخاب بکنین. در کدام سالی که به دنیا آمدین از این قسمت انتخاب بکنین. دوستان یک سالی را انتخاب بکنین که سنتون 18 و یا از 18 سال بالاتر باشد و بعد از اون در قسمت پایین بالای دکمه نکست کلیک بکنین. بعدا در قسمت پایین بالای گزینه نکست کلیک بکنین. بالای نکست که کلیک کردین باز بالای دکمه ساین اپ در قسمت پایین کلیک بکنین. بعدا با ایمیل آدرس شما و یا فون نمبر شما یا شماره شما که در اکانتتون وارد کردین توییتر یک کد میفرسته. کد را شما باید در قسمت وارد بکنین. با ایمیل آدرس ما توییتر کد ارسال کرد. کد را ما ببینم که در اینجا هست یا نه. کد را در قسمت دوستان میبینین که هست. بالای ایمیل کلیک میکنیم. ایمیل من باز شود. زمانی که باز شد دوستان در قسمت پایین بیم کد را در اینجا شما میتوانید ببینید 151162 کد را در قسمت وارد میکنیم. 151162 زمانی که کد را وارد کردین بعدا در قسمت پایین بالای گزینه نکست کلیک بکنین. بالای نکست که کلیک کردین شما در قسمت به توییتر خود یک رمز یا پسورد و یا گذرواژه انتخاب بکنین. یک رمز یا پسوردی را انتخاب بکنین که دوستان در آن هم حروف بزرگ انگلیسی شامل باشد، هم حروف خرد انگلیسی و هم اعداد و بعضی سمبول های دیگه همچنان شامل باشد. بعدا بالای دکمه نکست کلیک بکنین. زمانی که بالای دکمه نکست کلیک کردین دوستان در قسمت اگر خواستین که در پروفایل توییترتون شما کدام عکسی را بگذارین بالای گزینه اپلود کلیک بکنین. بعدا در اینجا بالای گزینه چوز اگزیستینگ فوتو کلیک بکنین. گالری موبایل شما باز می شود و کدام عکسی را که شما خواسته باشین میتوانین که در پروفایل توییتر خود بگذارین. به طور مثال من در اینجا میخوام که یک عکس رو از اینجا انتخاب میکنم. این عکس رو من انتخاب میکنم. میخوام در پروفایلم باشه. زمانی که عکس رو انتخاب کردین بعدا در قسمت بالای گزینه اپلای کلیک بکنین. بالای اپلای که کلیک کردین عکس در قسمت پروفایلتون قرار میگیره. دوستان اگر شما نمیخواین که عکس رو فعلا در پروفایلتون قرار بگذارین در قسمت پایین بالای گزینه اسکیپ فور ناو کلیک بکنین و بعدا وارد مرحله بعدی میشوین. ما عکس گذاشتم و حال بالای دکمه نکست کلیک میکنیم در قسمت پایین.
بعدا در این قسمت یور بایو یک چیزی درباره خودتان و درباره زندگی خودتان که در کدام بخش ها در توییتر فعالیت میکنین در اینجا نوشته بکنین و اونقدر هم برای فعلا مهم نیست. ما را اسکیپ میکنم، نمیخوام نوشته بکنم. در قسمت بعدا هم میتونیم این کار رو انجام بدهیم. در اینجا بالای گزینه اسکیپ فور ناو ما کلیک میکنم، نمیخوام چیزی نوشته بکنم. در اینجا اگر در یوزرنیم یا یوزرنیمی را که برایتان توییتر پیشنهاد میکنه اگر مورد قبولتان هست بالای دکمه نیکست کلیک بکنین. اگر این مورد قبولتان نیست ایرا یک کمی تغییرات بیارین، بعدا بالای دکمه نیکست کلیک بکنین. من نمیخوام این یوزرنیم رو تغییرات بیارم، مورد قبولم هست، بالای دکمه نیکست کلیک میکنم. بالای دکمه نیکست که کلیک کردیم بعد از او در اینجا بالای گزینه نات ناو کلیک میکنیم. بعدا در قسمت پایین بالای دکمه نیکست کلیک میکنیم. بالای گزینه نیکست که کلیک کردیم دوستان اکانت توییتر من ساخته می شود. چند لحظه در قسمت صبر میکنیم. بعدا در قسمت پایین بالای دکمه نیکست کلیک بکنین. بعدا چندین نفر را توییتر برای شما پیشنهاد میکنه دوستان. اگر خواستین کدام یکی از اینها رو که خواستین فالو بکنین، یک تا یا دو تا اینها رو. بعدا بالای دکمه نیکست در قسمت پایین کلیک بکنین. بالای دکمه نیکست که کلیک کردین اکانت توییتر شما ساخته میشه یا ساخته شده اکانت توییترمون. دوستان به این طریقه ما توانستیم که اکانت توییتر بسازیم و حال برایتون میگویم که چگونه از این استفاده بکنیم. قبل از اینکه از این استفاده بکنیم دوستان، اگر شما میخواین که زبان را در توییتر تغییر بدهین، زبان فارسی را انتخاب بکنین، در قسمت بالا بالای عکس پروفایلتون کلیک بکنین. بعدا در قسمت پایین بالای گزینه سیتینگز اند پرایوسی کلیک بکنین. بالای سیتینگز اند پرایوسی که کلیک کردین در اینجا بالای گزینه در قسمت پایین بالای گزینه اکسسیبیلیتی دیسپلی اند لنگویجز کلیک بکنین. بالا این گزینه که کلیک کردین بعدا در اینجا یک گزینه به نام لنگویج است، بالا این گزینه کلیک بکنین. بعدا در قسمت بالای گزینه اولگی کلیک بکنین. بعدا در اینجا بالای انگلیش در اینجا کلیک بکنین. بالای اون که کلیک کردین در قسمت لیست زبان‌های مختلف برایتون نشان باز میشه و در قسمت سرچ دوستان شما فارسی نوشته بکنین با حروف‌های فارسی در اینجا فارسی نوشته بکنین یا هر زبانی را که شما میخواین آن را نوشته بکنین. بعدا بالایش کلیک بکنین. بالایش کلیک کردین در قسمت پایین بالای گزینه نیکست کلیک بکنین. آن زبان انتخاب میشه یا زبان فارسی را ما در توییتر خود انتخاب کردیم. حال که زبان این را همچنان فارسی کردیم دوستان، میبینید که زبان را ما فارسی کردیم. بعضی دکمه ها را در قسمت پایین داریم دوستان. زمانی که ما اکانت توییتر بسازیم در قسمت پایین توییتر بعضی دکمه ها هست و فعالیت اینها رو برایتون میگویم. در قسمت اول که بالای این دکمه کلیک بکنین، این دکمه مربوط هوم میشه و بالای این دکمه اگر ما کلیک بکنیم هر کسی را که فالو کرده باشیم در توییتر با توییت که بکنه در قسمت هوم ما میتونیم توییت آن را ببینیم یا بخونیم یا ریپلای بکنیم یا توییت بکنیم. و در اینجا یک دکمه دیگه به نام سرچ است. بالای این سرچ زمانی که ما کلیک بکنیم بعدا در قسمت بالا هر کسی را که خواسته باشیم نام آن را میتوانیم سرچ بکنیم و اگر نام آن را سرچ بکنیم در قسمت برای ما نشان میدهد. بعدا میتوانیم که آن را فالو بکنیم. به طور مثال نام آن را که در قسمت بالا شما سرچ کردین در اینجا میه، بالای آن کلیک بکنین، داخل اکانتش میشوین، اکانت آن نفر میشوین. بعدا در اینجا بالای گزینه دنبال کردن کلیک بکنین، شما آن نفر را دنبال کردین یا فالو کردین. به همین ترتیب چندین نفر را که شما خواسته باشین که آن را فالو بکنین در قسمت بالا در قسمت سرچ فقط نام آن را یا یوزرنیم آن را، یوزرنیم توییتر آن را در اینجا نوشته بکنین. بعدا می بالایش کلیک بکنین، داخل پروفایلش شوین و آن نفر را فالو بکنین. قسمت بعدی که در اینجا یک آیکن که دیگه داریم به نام بیل است دوستان. بالای این دکمه زمانی که ما کلیک بکنیم هر کسی که در توییتر توییت بکنه دوستان ما بعدا نوتیفیکیشن دریافت میکنیم. بالای این گزینه که کلیک بکنیم بعدا برای ما نشان میده که در توییتر توییت کرده و که چند دقیقه پیش توییت کرد که نکرد. در قسمت معلومات را در اینجا ما میتونیم دریافت بکنیم.
قسمت بعدی که در اینجا دیده میشه بالای این گزینه زمانی که ما کلیک بکنیم بعداً با هر کسی که در توییتر خواسته باشیم میتونیم چت بکنیم. اگر خواستین چت بکنین همراه کسی در اینجا بالای گزینه پیام بنویسید کلیک بکنید. بعداً در قسمت سرچ و جستجو نام کسی را که شما میخواین که با اون نفر شما مسیج بکنین یا پیام بفرستین آن را در قسمت شما نوشته بکنین. زمانی که نوشته کردین نام آن را بعداً میایه بالای آن کلیک بکنین و بعداً در قسمت بالای گزینه بعدی کلیک بکنین. بالای بعدی که کلیک کردین بعداً در قسمت شما میتوانین که چت باکستون با اون نفر باز میشه و شما میتوانین که با اون نفر چت بکنین و در اینجا اون نفر باز میتونه که اگر چت شما را چت شما را میبینه و اگر خواست ریپلای میکنه. دوستان اگر خواستین که در توییتر شما توییت بکنین چگونه این کار را انجام بدهین؟ در قسمت پایین بالای گزینه هوم کلیک بکنین و بعدا در اینجا یک علامه جمع یا پلاس دیده میشه و بالای این جمع کلیک بکنین. بعدا در قسمت 3 گزینه دیده میشه یکی اتاقهای گفتگو است. این را برایتان نمیگم فعلا. این مانند کلاب هاوس واری است دوستان. زمانی که بسازید مانند کلاب هاوس واری است. و اگر خواستین که شما کدام عکسی را در توییترتان توییت بکنین در اینجا بالای گزینه عکس ها زمانی که کلیک بکنین بعدا بالای گزینه عکس ها که کلیک کردین دوستان بعدا گالری موبایلتون باز میشه و شما میتونین که توییت بکنین. و اگر خواستین کدام گیفی را شما در اینجا توییت بکنین بالای گیف کلیک بکنین بعدا شما میتونین آن را توییت بکنین. و در قسمت در اینجا بالای گزینه توییت اگر شما کلیک بکنین بالای این گزینه سومی اگر توییت کلیک بکنین در قسمت شما میتوانین که متن توییت خود را در قسمت نوشته بکنین در اینجا نوشته بکنین و بعدا در قسمت پایین اگر خواستین که کدام عکسی را همچنان در قسمت پایین توییت خود داشته باشین بالای این گزینه گالری در اینجا کلیک بکنین بعدا گالری موبایلتون باز می شود. کدام عکسی را که شما خواسته باشین میتوانین که در اینجا توییت بکنین. به طور مثال من یک عکس رو انتخاب میکنم از این قسمت. به طور مثال این عکس رو انتخاب میکنم. زمانی که عکس در قسمت بالای عکس شما میتوانید متنتون رو نوشته بکنین بعدا عکس رو که انتخاب کردین باز در قسمت بالای گزینه توییت کلیک بکنین عکس شما در توییتر توییت میشه. و اگر در قسمت بالای عکس پروفایل آن کلیک بکنین و در اینجا بالای گزینه نمایت آن کلیک بکنین چیزی را که شما در توییتر توییت کرده باشین در این قسمت شما میتوانین آن را ببینین یا در قسمت برایتان نشان داده می شود. بله دوستان توییت ما ناو توییت شد. اگر در قسمت بالای عکس کلیک بکنیم عکس پروفایلمون بعدا در اینجا بالای نمایت کلیک بکنیم و توییت خود را در اینجا میتوانیم ببینیم. دوستان در توییتر بعضی چیزهای دیگر همچنان هست. اگر شما خواستین توییت کسی را لایک بکنین بالای این گزینه کلیک بکنین لایک می شود و اگر خواستین که شیر بکنین بالای این گزینه کلیک بکنین بعدا شما میتوانین که از طریق شبکه‌های اجتماعی به هر کسی این را شیر بکنین و اگر خواستین که توییت این نفر را شما ریتوییت بکنین بالای این گزینه آیکون کلیک بکنین بعدا در قسمت پایین بالای گزینه باز توییت کلیک بکنین توییت این نفر را شما توییت کردین یا توییت کردین. بالای این دکمه دیگه اگر در اینجا بالای این گزینه ریتوییت کلیک بکنیم در قسمت پایین یک گزینه دیگه است نقل توییت. بالای این گزینه که ما زمانی که کلیک کردیم بعدا توییت آن نفر در قسمت پایین میآید. در اینجا شما نقل قول خود را در قسمت نوشته میکنیم یا نظر خود را در قسمت نوشته میکنیم بعدا در قسمت بالا کلیک بکنیم ریتوییت میشوند. بعدا در اینجا یک گزینه دیگه هست. بالای این گزینه اگر شما کلیک بکنین میتوانین که در پست آن نفر در توییت آن نفر نظر خود را در اینجا شما نوشته بکنین. در قسمت شما میتوانین نظر خود را نوشته بکنین. زمانی که نظرتان را نوشته کردین یا کامنتتان را نوشته کردین بعدا در قسمت بالای پاسخ کلیک بکنین نظر شما در قسمت پایین توییت آن پست میشه یا ثبت میشه. به همین ترتیب دوستان اگر شما خواستین که
توییترتان را کسی را در توییتر شما بلاک بکنین، داخل پروفایل آن نفر شوین. هر کسی را که شما میخواین، به طور مثال من میخوام که این نفر را بلاک بکنم، داخل در اینجا بالای نامش کلیک میکنم. زمانی که بالای نام آن کلیک کردیم، در قسمت بالا بالای نام آن دوباره کلیک میکنیم. بعدا در قسمت بالا بالای 3 نقطه که دیده میشه کلیک بکنین. بعدا در اینجا گزینه مسدود سازی از بالای این گزینه زمانی که شما کلیک بکنین، بعدا بالای گزینه مسدود سازی کلیک بکنین، این نفر بلاک میشه یا از شما این نفر رو بلاک کردین. و اگر خواستین که این نفر رو شما از بلاک بیرون بکنین، پس زمانی که توییترتون رو باز کردین، در قسمت بالا بالای 3 خطی که دیده میشه کلیک بکنین. بعدا در اینجا بالای گزینه تنظیمات و حریم خصوصی در قسمت پایین کلیک بکنین. بالای این گزینه که کلیک کردین، بعدا در قسمت در اینجا دوستان بالای حریم خصوصی و امنی کلیک بکنین. بالای این گزینه که کلیک کردین، بعدا در اینجا یک گزینه به نام خاموش سازی و مسدود سازی است. بالای این گزینه زمانی که شما کلیک بکنین، بعدا در قسمت اول یک گزینه است حساب‌های کاربری مسدود شده. بالای این گزینه کلیک بکنین. هر حسابی را که شما در توییتر بلاک کرده باشین در اینجا برایتان نشان میدهد و زمانی که شما خواستین این را از بلاک بیرون بکنین، بالای گزینه مسدود شده کلیک بکنین. بعدا این از بلاک بیرون میشه. به همین ترتیب دوستان، اگر شما خواسته باشین که حالت شب یا حالت تاریک را در توییترتان فعال بکنین، در قسمت بالا بالای عکس پروفایلتان کلیک بکنین. بعدا در قسمت پایین یک گزینه لامپ یا گروپ مانند دیده میشه، بالای این گزینه کلیک بکنین. در اینجا فعلا حالت تیره خاموش است، یعنی حالت تاریک انتخاب نیست، خاموش است. اگر بالای روشن کلیک بکنیم، حالت تاریک در توییترمون فعال می شود یا در توییترمون حالت شب رو به خود میگیره. و اگر این را خواستین غیر فعال بکنین، در قسمت بالا بالای عکس پروفایلتون کلیک بکنین. پس در قسمت پایین بالای این گزینه کلیک بکنین. در اینجا حالت خاموش رو انتخاب بکنین. پس حالت تیره یا تاریک خاموش می شود. دوستان، اگر خواستین که توییترتون رو لاگ اوت بکنین، در قسمت بالا بالای عکس پروفایلتون کلیک بکنین. بعدا در قسمت پایین بالای گزینه حریم تنظیمات و حریم خصوصی کلیک بکنین. بالای این گزینه که کلیک کردین، در قسمت اول بالای گزینه حساب کاربری شما کلیک بکنین. بعدا در قسمت بالای گزینه اولگی اطلاعات حساب کاربری کلیک بکنین. بالای این گزینه که کلیک کردین، در اینجا چیز هست دوستان. بالای گزینه خروج زمانی که شما کلیک بکنین و بعدا بالای خروج از سیستم کلیک بکنین، شما از توییتر خارج شدین یا توییترتون را لاگ اوت کردین. پس اگر خواستین که لاگین بکنین، در اینجا بالای وارد شوین کلیک بکنین. ایمیل آدرس یا شماره موبایلتون را همراه رمز یا پسوردتون وارد بکنین. پس شما داخل اکانت توییترتون میشوین. دوستان، این بود طریقه استفاده از توییتر. اگر این ویدیو خوشتان آمده باشه، کانال ما را سابسکرایب نمایین. تا ویدیوهای بعدی، الله حافظتان.